درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتار 22. شناخت و بزرگداشت گذشتگان ملت یکی از عنصرهای افتخاری وطنداری به شمار می رود. از این رو اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در مورد رو آوردن به گذشته فرهنگ ملت در رابطه با درک مقام گذشته و امروزه تاجیکان در گسترش تمدن بشری شایسته تحسین است. دایره ادبی خطلان زمین در عصر 19 و ابتدای عصر 20 شاعران زیادی را به کمال رسانیده است. اکثر آنها در بخارا تحصیل کرده سپس به زادگاه خود برگشتند و به حیات ادبی خطلان وارد گردیدند. ناصح کلابی، حاجی حسین کنگورتی، رحیمی، حاجی محمود خواجه بلجوانی، ملا رجب، میرزا قدم مجرم راغی، مزراب خان خاطری و باز بسیار دیگران از آن جملند. این شاعران در رشد و تکامل ادبیات این دوره حصه بی‌نظیر خویش را گذاشته با آثار گرانبهای خود در بلند بردن ذوق معنوی اهل جامعه تأثیر مثبت رسانیدند. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او با واسطه نام پدرش ملا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کلابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین ملا امان نام کلابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم به بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. به ترک اعتبار آن به که آزاد قری نفتی، نک از شهرت برنگی نام در بندی نگی نفتی. چون دانست جا بینشستی ای چینی غضب، ورنه تبسم بوده ای هرگه که بر لب از جبین افتی. تو را ای ملک جان و دل مسخر تا چی برخیزد به عزی سلطنت در بزم ما مسند نشین افتی. چو زد پهلو به بستر من ز پیش و پس گمان کردم، به طرز مصلحت گفتم چنان گفتا چنین افتی. به توصیف میانی او قدم پایان من شاهین، مبادا از کف لغژی و بر چاهی سرین افتی.
از سری خویش چرا زلف به پا افکندی؟ باز روزی سیهی بر سر ما افکندی. مونسی درد و غمی جان دلکی بود مرا، در ربودی زبری من به کجا افکندی؟ دوش در طره او دست زدم گفت بناز، خویشتن را زی چی در دام بلا افکندی؟ تیغ بستی و زدم فال پی مرگ رقیب، چون بدیدم به همان تیغ مرا افکندی. کردی از بوسه طمعگینم و رنجیدی لیک، آه از این حیلم از خویش جدا افکندی. ناوکی عشوه به ابروی کمانداری تو بود، راست گو ای بوتی بی رحم کرا افکندی. ای شهی کشوری خوبی نبود موجب عار، از کرم گر نظری سوی گدا افکندی. پیش پا دادی و آمد سری من از قدمت، ای فدایی تو سرم سخت بجا افکندی. آن سرین و کفلی توست و یا کوهی را، به یکی موی ببستی به قفا افکندی. تن نمی داد به عشقی تو دلی سرکشی من، عاقبت در ره تسلیم و رضا افکندی. راست بر سینه بی کینه شاهین آمد، به مثل تیری جفایی که خطا افکندی. ای ربوده دلم به عیاری، دلبری لیک طرفه طراری. ای هزاران هزار جان عزیز از غمت اوفتاده در خواری. گرچه خوبیت از حد افزون است، الله الله مکن جفاکاری. گر تو زین حسنی بی نهایت خویش، به شعاری وفا سزاواری. ای لبت رشک لعل رمانی، وی خطت نسخ مشک تاتاری. هر نسیمی که چون دلی عشاق، در خم طره تو شد ساری. دور نبود به چار سوی خطای، که کشاید دکان عطاری. گر دلم شد ز استواری فکر، محور آسمان هوشیاری. تواش اما ز کودکی مزاج، گوی چوگان لعب پنداری. به تو لازم که همچو زلف خودش
بدو دست ادب نگه داری. یوسفی مصری فضل شد شاهین، تو عزیزی نما خریداری. بچاکی سینه کن حالی دلی آشفته تقریری، که خوابی زلف را از شانه می جویند تعبیری. بنازم حسن را کز خطی مشکین کرد آن عارض، نهاد از سایه چون برگردنی خورشید زنجیری. من پایی طلب تا ره نپوید بر دری مسجد، مهل دستی ارادت تا نگیرد دامنی پیری. به عرضی پیچ و تابی طره‌ات همدرد زنجیرم، ندارد حرف من جز در دلی دیوانه تأثیری. کجا بهزاد شاهین برکشد موی میانش را، مگر از خط موهومی نماید کیلک تصویری. جانها فدای جان تو ای جانی زندگی، بازا که نیست بی توام امکانی زندگی. باشد خطی تو سبزه‌ای سرچشمه حیات، باشد لبی تو لعلی بدخشانی زندگی. ای مرگ چون به تفریقه صلحم نمی کنی، تا چند دست ما و گریبان زندگی. پیمانه بنوش که دوران غنیمت است، ای بی خبر ز هستی پیمان زندگی. شاهین درون خانه بجز گوری تنگ نیست، آخر چی میزنی در سامان زندگی؟ ای آن که تو را نیست نظیری و مثالی، الله مبیناد کمالی تو زوالی. هر دم به وصالیم سخن از سر شوق است، ما از تو به فکری و تو از ما به خیالی. یک ره ز ره لطف قدم نه سوی بیمار، کین دل شده مجروح ز غم حال به حالی. گر مدعی وصل تو امروز و پگاهم، ای کاش میسر شودم در مه و سالی. شاهین بسری خامکی مشاطه کنی کن، رخساره اوراق ندارد خط و خالی.
ای در چمنی حسن قدت تازه نهالی، وز آینه روی تو خورشید مثالی. دیدم به خم زلف تو و چشم تو گفتم، در سایه شمشاد غنوده است غزالی. حایل شده در بین جبین رخت ابروت، چون در وسط زهره و خورشید هلالی. ماییم به دنبال تو هر کوچه دویدن، کوشیدنی باطل به تمنای محالی. آن کیست که از دولت وصلی تو تواند، بودن چو منی غم زده قانع به خیالی. گویم غم دل با تو به شرطی که نگیرد آینه طبع تو ز من گرد ملالی. اینم که به شبهای فراقی تو تنی من، از مویه چو مویی شده از نالت چو نالی. بیا تا با هم آمیزیم رنگی باده و جامی، دهیم آغاز کثرت را ز کاری وحدت انجامی. چیسان دور از تو جانا چشم تمکین داشتن از من، که به وصلی گوهر هرگز ندارد بحر آرامی. بنازم کان بهاری حسن هنگامی خرامیدن، چمنها نقش می بندد اگر وامی نهد گامی. تو را می باید از نقشی نگین آموختن عبرت، که غیر از جان کنی سامان ندارد پیشه نامی. بایسیان ناامید از رحمت یزدان مشو شاهین، که اینجا 100 سحر گل می کند از پرده شامی. ای بهتر از فرشته و برتر ز آدمی، عقلی مصوری و روانی مجسمی. ما مبتلای رنج و تو بر رنج راحتی، ما دردمند عشق و تو بر درد مرهمی. تعویذ جان خود ز تو خواهیم از آن که تو، گر جسم خاکی به شرف اسم اعظمی. از دعوی ثبات به یک جرعه صلح کن، ای محضری نوشته تو موقوف خاتمی. غافل از آن که نقش بر این سکه برکنند، چون نقش سکه در طلب سیم و درهمی. اینک تو را طلیعه مهر است در کمین،
ای آن که خفته در ورق گل چو شبنمی. شاهین حدیث عشق فرو خوان از آن که تو در سری هرچه هست در این پرده محرمی. نازنین دلبرکا چند به من ناز کنی، بندی تنبان به کناری دیگران باز کنی. من که تخم از ته لک لک به شتل بیستانم، تو چنان شعبده بازی که مرا گاز کنی. وعده جورگی ای دلبری پاکیزه گوهر، آدمی زاده قحط زد که به سرباز کنی. زاهد از باده پرستان چی شنیدی که مدام هر کجا دوره شود شکوت زنا ساز کنی. ای خروسی سحری چیست به من کینه تو، که شبی وصل سحر ناشده آواز کنی. حرمی راز تو را همچو منی می باید، حیف باشد که به هر ناکس و کس راز کنی. وعده بوسه نمودی به منو هم برقیب، وه چی سام گر طلبی حق کنم اقرار کنی. بشنوم پندی تو واعظ به مثل سبلت خویش، همچو موی سری ماتم زده زنغاز کنی. هرگز آسان ز کفی من نتوانی رستن، گر پر و بال برون آری و پرواز کنی. شب چه شب است این که در آغوش من استی، در سینه چه دل بلکه چه جان در بدن استی. این شب چه شب است این که در آغوش من استی، در سینه چه دل بلکه چه جان در بدن استی. شبنم صفت از روی تو فردوس نهان است، ای تازه گل آخر ز کدامین چمن استی. شبنم صفت از روی تو فردوس نهان است، ای تازه گل آخر ز کدامین چمن استی. تو شمع پروانه صفت گردی تو گردم، چندان که به جان و دل من شعله زن استی. تو شمع پروانه صفت گردی تو گردم، چندان که به جان و دل من شعله زن استی. این شب چه شب است این که در آغوش من استی، در سینه چه دل بلکه چه جان در بدن استی.
سری نقد است مپندار دهانش، وین چشمه زمزم نکی چاهی زکن استی. این کوثر نقد است مپندار دهانش، وین چشمه زمزم نکی چاهی زکن استی. امشب چه شب است این که در آغوش من استی، در سینه چه دل بلکه چه جان در بدن استی. بیهوده قدم و مگذار از دل شاهین، از بی سفرت چیست که خوش در وطن استی. بیهوده قدم و مگذار از دل شاهین، از بی سفرت چیست که خوش در وطن استی. امشب چه شب است این که در آغوش من استی، در سینه چه دل بلکه چو جان در بدن استی. امشب چه شب است این که در آغوش من استی، در سینه چه دل بلکه چو جان در بدن استی. شبنم صفت از روی تو فردوس نهان است، ای تازه گل آخر ز کدامین چمن استی. شبنم صفت از روی تو فردوس نهان است، ای تازه گل آخر ز کدامین چمن استی. ای تازه گل آخر ز کدامین چمن استی. شنوندگان ارجمند، شما گفتار 22 را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان گفتار شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر، روح بالیده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.